است. همه سکنه مکه با هر کی شاهین موظف به رعایت می باشند. نشان خیانت در دستان این مردان می خورد تا عبرتی باشد برای دیگران. ذره مروت در نگاه تو نیست عبدالله. این از گذشته در تو مانده. کمک به حالی شب پیمان شکنی است و جزایی جز این ندارد. این پیمان بوی برادر کشی میدهد. این خیانت توست به خاندانت. او در پناه من است ابولهب. اگر شمشیری از نیام بیرون آید جوابش شمشیر خواهد بود. این عموزاده من حمزه است که روی پوشیده از شهر میگذرد و درشتی میکنند. از غبار راه پوشیدم. با دشمنم چهره به چهره حرف میزنم. مرا دشمن خود بخوان. بگو آنچه داری. گوش شنوا و چشم بینایی نمیبینم. چشم و گوش مکه منم حمزه. حرفت رو بزن. من خیلی منی هاشم میخوام. خیر تو شر توست ابو سفیان. کجراه نرو حمزه. من اگر پای عهدنامه تبعید محمد و پیروانش را مهر نهادم، بیم داشتم مبادا محمد با این کار خدایان خون این شهر را به جوش آورد. بازش کنید. مکه خیانتکاران را در خود جای نمیدهد. آنکه پناهش داده ای دیگر نمیتواند اینجا بماند. ساموئیل، فردا پیش از غروب آفتاب این شهر را ترک میکنی. در طول 7 سالی که از دعوت پیامبر میگذرد، مشرکان تنها با آزار و شکنجه راضی نشدند و در پی آن بودند که پیامبر را به قتل برسانند. این چنین است که محمد و یارانش از مکه بیرون آمدند و به شعب ابی طالب میان 2 کوه نزدیک مکه پناه آوردند. مشرکان نیز راه ورودی شعب را بستند تا بر اساس پیمان نامه‌ای که امضا کرده بودند مانع ورود غذا و کالا و رفت آمده اهالی مکه شوند. اینک 3 سال است که ما مسلمانان در این دره خشک و با نهایت رنج و تنگدستی و گرسنگی کودکان به سر میبریم. پیامبر فرمود نوزاد دختر دری است گشوده از درهای بهشت بر روی شما. قدمش مبارک. او نام مادر خود را بر روی دختر شما گذاشت، آمنه. و این خرما را به تبرک داده و فرمود شیر مادر را زیاد میکند. شکر. تا کجا رفتین؟ 5 روز راه بی حاصل. دریغ از یک دانه جو، دریغ از یک قبیله بیابانگرد که سکه ما بردارد. خبر تحریم تا دورترین قبایل رسیده. نترس، این آوازه دین خداوند است که پیکایشان ناخواسته به همه جا رساندند. پیامبر در گوش نوزاد زمزمه ای کرد. دلم روشن شد. گشایشی در راه است. سران مکه باور نمی کردند که محمد و یارانش چنین صبر و تحملی را از خود نشان دهند. استقامت مسلمانان باعث شد تا نشانه هایی از تفرقه در میان سران مکه به چشم بخورد.
ابوطالب، سران 10 قبیله در دارالندوه گرد هم آمدند به انتظارتان. مراقب خانه پیامبر باشید. علی جان، کار تقسیم تمام شد. پیامبر تنها نماند، در کنارش بمان. به روی چشم پدر. چه جای مخالفت است وقتی همه خواهان فسخ تحریمند. من بیشتر از همه دلتنگم برای خیشانم در بنی هاشم. مکه به استقبال محمد می رود اگر خواست بزرگان این است. چشم بر خدای دیدنی می بندیم و دل می سپاریم به خدای نادیده. تو بگو آس، حاضری سفرت را با غلامانت تقسیم کنی؟ تو شام حاضری زنت به پشتگرمی خدای محمد حرف روی حرف تو بزنن؟ تو میخواهی دکان عیش و نوش کاروانیان را تعطیل کنی؟ پس تو هم پدرانت را انکار کن. همه خدایان زائران را بشکنید و بنشینید به انتظار تا کی کاروانی از این سو بیاید. اگر سود بزرگان در این است، پس چرا من همراه شما نباشم؟ خوش آمدی بزرگ قریش. مکه روز می شمارد تا تو را دوباره در جمع خود ببیند. بزرگان هنوز صدر مجلس را به نام تو می شناسند. خوش آمدی ابوطالب. وقت تنگ است و گفتنی بسیار. من صدای جمع می شوم تا با تو خلاصه کنم. مکه روز به روز بزرگتر می شود و نامآورانش کوچکتر. تا همین چند سال پیش این شهر بازرگان بزرگی چون خدیجه داشت. میدانی محمد امروز می توانست در چه جایگاهی باشد؟ نه بالاتر از آنچه هست، برگزیده خداوند. ابوطالب، سم الحج امسال خیلی بیشتر شده. خواستم از جمع جدا شویم چون رازی دارم که فقط با تو می شود گفت. دل من به دعوت محمد روشن شده، اما میخواهم بدانم او چه بهایی میپردازد تا ابو سفیان به آیینش درآید. ایمان مال التجاره نیست ابو سفیان. او برگزیده خدا باشد، من هم مریدش. با هم پیمان میشویم. چه عطری خوشبوتر از دستهای بیعت کننده. میشود دل را از ایمانش سرشار کرد، اما جهان این مردمان را نیاشفت. ابوطالب، آیا این مردم خدا ندارند؟ مناسک نمیدانند؟ نگو نه. کافیست محمد خدایش را در دلش نگه دارد و در رونق و عزت شهر سعیم بشود. و تو هم همینطور ابوطالب. با نامت میتوانی همچون گذشته کاروان بزرگ شهر را رونق بدهی. خودت خوب میدانی نشان دادن ثروت مکه بیهوده است.
نقاب از آن قصه دیگری که پنهان کرده ای بردار ابن هر. قصه دیگر؟ با من بیا. طاقت این قوم به سر آمده، همه یک رأی و یک پیمان. سپیده که زد از دست من هم کاری ساخته نیست. جنگ قبایل؟ آنان که خود را به هلاکت می‌افکنند خون بها ندارم. هرگز نه بر خونی پا گذاشتم نه خونی بر دامنم نشسته، مگر اینکه دیگران نشانده باشم. ابوطالب، اگر محمد دست از ادعایش نمی‌کشد، بنی هاشم دست از حمایت او بردارد، آنگاه شمشیری در میان نخواهد بود. و تیغ بر گلوی مرد بی حمایتی بنشیند که پیامبر خداست. وقتی آسیاب جنگ به چرخش در میآید، بنی هاشم دانه است میان سنگ زیرین و زبری. مهلت تا آفتاب فرداست. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ای پیامبر، آیا ندیدی که پروردگار تو با فیل سواران چه کرد؟ آیا نقشه آنان را در مسیر تباهی قرار نداد؟ خداوند گروه گروه پرندگانی را فرستاد تا با سنگ‌های کوچکی آنان را هدف قرار دادند و سرانجام ایشان را چون برگ خورده شده متلاشی ساخت.
در اوج هیاهو حضورت آرامم میکند. اولین بار که در وجودم حست کردم گرمای بودنت تسکین غم بیخبری از پدرت بود در آن سفر بی بازگشت. امنه کجاست؟ راضی نشد بیاید. چه کنیم؟ سنگلاخ کوه برای زن آبستن امتر است. امانتهای برادرم، تنهایش نگذار. برو ابو طالب تو در شهر چه میکنی؟ این زخم برای چیست؟ سپاه فیل سوار همه شترهای پدر رو گرفتن. بزرگان طائف هم زاری کردند و امان خواستند. یعنی اینقدر نزدیکن؟ در مقمص اردو زدند. من بودم و بدلیل شاهد. آنها را اسیر کردند. پدر کجاست؟ برمیگردم. پدر، ایستادگی امکان ندارد. چندان مرد جنگی نمانده است. از همه قبایل به تعداد انگشتان 2 دست. بودایید هم خبر از گله شترانتان آورده. سپاه ابرهه همه آنها را به غنیمت گرفته. از آمنه بگو. خسته ماندن دارد. او را به فاطمه سپردم. به همه کسانی که کعبه پناهشان است و میمانند رسیدگی کنید. به آنها که میگریزند نیز یاری رسانید. کسی را هم پیدا کن زبان حبشی بداند. من عبدالمطلب هستم، بزرگ مکه. عبدالمطلب نه، یه مکه تعلق. نو! انت مكة تعلقنا عند الزموم يكابا كل في يجنه زيرجي من قديم شما بزرگ مکه‌ای و کلید دور کعبه. من در راه درازم بزرگان هر شب به پای بوسی من آمدند. برخی کاهش کردن نیک به جا آوردند و برخی نه. برخی را کشتم و شکستم به خدایشان. برخی نهادم و بخشیدم به خدایشان. اما کعبه مقصدی است که از آغاز داشتم برای شکستن. آمده‌ام بشنوم بزرگ مکه و کلیددار کعبه چه کاهشی آورده است. اکنون کاهش میپذیرم، در میدان جنگ نه. این خواهش من است. یه فلاگوت نه. سپاهیان سردار 90 شتر مرا به غنیمت گرفتند. یانته اتدروج زتناگ ملوچن وسدو بینیان. جنگ نکرده غنیمت ندارد. ጦርነት ሳይደረግ በምርኮኝነት አይያዝም. پس بگویید شتران مرا بازپس دهند با شتربانان.
ስለዚህ ግመሎቼን አስመልስልኝ፣ የግመል ጠባቂዎቼንም። ያለ ቶርኔት ያለ ፊልሚያ ጃንግና ካርዴ ፋትሕና ካርዴ በጣም ትገርማለህ። از چشمم افتادی بزرگ مکه. አንተ የመከተለክ کوهش تو از سردار فیلسوار نجات شتارانت بود، نه شفاعت شهر و خانه خدایت. خدای مرا چه حاجت به شفاعت من؟ یعنی گیتا کنی من اردت ایفرلیگن. من فقط مالک شتران هستم. یعنی بالا بیتنت به گمالوچه بیچه لینو. شهر و خانه خود صاحبی دارند. کتما اون نبی تو بالا بیت هلو. اینه ابراهیم یه شملیچ یمن استرادر به هوش نگوست احساس بیچینی های اون. من ابراهیم حکمران یمن به امر پادشاه هم در حبشه عبادتگاهی ساختم، درخشان چون خورشید و طلای دیواری از معبدم می شود تمام مکه را به مردمانش خرید. تو پاسخ بده کلید دور کعبه. پس چرا رونق بازار و دین و آوازه کعبه همراه با در جهان می‌گردد؟ راز این کعبه چیست؟ من راز نمیدانم. اینه مسترون علاقم. اما از کعبه میدانم همه سنگ است نه جواهر. ولو کعبه کدینگه اینو يتسرع ایدلم که اینکو. هیچ حکمرانی به فرمان هیچ پادشاهی نساخته. رفت چاین الکل بکه ولچوم لتورنت تزگاجو کیمالوچون مل سلت. میگویند اتراک تمام برای حمله آماده شوند. شترانش را پس دهید و شتربانانش را. ماشن نفن لمایت کمتا اسکتوات گیزه بیت چای کرانیان. از سپاه من دور شو. این شتران نزد تو تا صبح امانت هست. خدایا این خانه توست و ما همه عیال و ساکن حریم توییم.
اراده خداوند بران بود تا فیلها به حریم مکه وارد نشده و به کعبه نزدیک نشدند. مبرات ايوه ايوه مبرات مبرات ايوه ايوه مبرات حاضر أخا أشر براخ بوشه يشعولن
اسمنا إسرائيل לפנים אותו ויאמר אדוני מסיני ובזרח سيدنا موفي وبخار بران بيتاخ ميري ودت قدش يمين واشتاق لبو أفخو أمين كل كدوشاو بيديخ بخمتو بودرك بيخا يسمينا بديخ تورا سيوانا نموشي مراشك خيلة خليت نوري نعشى ديانت يمين الخيلة وبعد من على وشه همه را غذا دهید.
کسی گرسنه از این سفره نرود. خوش آمدی برادر. گفتن ولیمه خیشان و بزرگان. هنوز پدر را نشناختی؟ بشناسم که بنشینم سر تهمانده سفره ریزه خارا. از هر عزتی میگذارم خودم را خار نمی کنم. تو دیر آمدی، کودکش گرسنه است. بانویم مهلت نمیداد بیایم. خیلی گرسنه است. سفره پدرت را دیدم که از مکه بیرون میزد. شادیانه است برای نوش. تو خوش نداری؟ عزتی است که میخرد برای نوزاد بی پدر و مادری که شیر ندارد. آن وقت کنیز من را برای شیر دادن به آن کودک میبرند. به تو گفتم از این ولیمه چشم بپوش. من به ولیمه نرفتم. رفتی و برگشتی با خفت. گفتی عزت خریده نیست. رفتم که از حراجش جا نمونم. چه شکل بود؟ شبیه عبدالله؟ ندیدمش. نگفتن شباهت به کی برده از این خاندان؟ هیچ کس را ندیدم. این هم سهم تو از حراج. عزتش سهم یتیم عبدالله شده 8 عموی دیگرش. تو هم فرزند بیار تا سهم بگیری. از تو فقط آب از تنم به بغض. همین. درد تو منم یا نه؟ درد تو این است که عبدالله نگاهت نکرد و قرعه به نام دل بی صاحب من خورد. درد من این است که چون وجه آشتی شدم میان بنی هاشم و بنی امیه، از 10 پسر عبدالمطلب سهم من نه خوب روی خاندانش بود نه شجاعت. وجه آشتی که تو باشی دنیا آشتی بنی هاشم و بنی امیه نمیبیند. نفرین به تو! همه را وارسی کنید مرضی نداشته باشن. سر تا پا. یک زخم جرب دیدید کل معامله سوخته. استخواندار رو کاری سوا کنید. ببینید این از کجاست؟ کاربلد است یا نه؟ این یکی فروشی نیست. مکه اتفاقی افتاده؟ روزیست از روزهای ربیع الاول. برمیگرد. کجا؟ سفارش من. نحن رعين الراك ايش بشمعي ایم لو دبر الوهیم ایم مشمله و عیش افوها ايش هسوت و افوها روت هايل نحن لو يخليم لرعوت هار سينا شباب منه موش بلو فران هالوهيم و هموشيا نعلميم اغتانو ایم لو هي فران هي ارتس شجار بافران و ابن اسرائیل هجرو الیا كده شهموشية يوفيا بناهم بإذن شهويم بليشم سفك شنولا زخار بنها نشم هايلي فإن شما مفتعد ماز حيلات هبراء يرداع القوفة هنوشي فهي بنين وأخشاف از اتم یودیم دوار ولو سیموکلوم كده لبعد اوتو آنو اسرخيم لدعد ليمي مع يوديم نولد بن يحودين بمكة مهاتين شموئل لو نكفى موئد له فآت هموش يا هموفتا نحكات شنر پرشانو تخامي وقدول خيبر ام هيا بنانو انو اسرخيم لشمو اكرياتو بگي گوا اني هلخ لخيبر آره كما يمين بلفنخن اني تسريخ لفدوك ما صاب هيا لديم هنولدين بمكة
s.a.w. s.a.w. هبا هبا Hangi والنومي أنا اسم هايلة أنا اسم هايلة لو أول الله بسم الله عشان الأخ شو أتنا لوبو از خاندان بنی حسین آن روز هر کس نام بت قبیله خود را بر روی فرزند خود نهاد، اما عبدالمطلب به کنار حجرالاسود رفت و به این سنگ آسمانی که یادگار زمان ابراهیم بود تبرک جست. محمد دیگر چه نامی است؟ این نام از کجا آمده؟ در این نام نه تبرک خدایان هست و نه یادکرد پدران. در این نام یادی از خدایان نیست. در هیچ قبیله چنین نامی سراغ ندارید. نام هیچ پسری محمد نبوده. نامش ستوده است ستایش بر او، نامش ستوده است ستایش بر او. محمد محمد
جمیله کنیزش را خواسته. s.a.w تازه آمده. s.a.w شیر خوردن نوزاد طولی نمیکشد. کار و زندگی بانوی خودش را رها کرده آمده پی شیر دادن بچه؟ این بچه پسر برادر توست. با جمیله هم زنم. امان بده، مادرش کم شیر است. روز چندم است تو این بازی. s.a.w کجاست که نمیشه نبد؟ s.a.w آمنه، جمیله راضی نیست کنیزش بچه را شیر دهد. هنوز گرسنه است. نمیخواهم حرفی از نارضایتی در این خانه باشد. تو چرا گریه نمی‌کنی؟ نمی‌کنی دیوانه؟ مرگ می‌خواهی؟ بمان. آب میخواهم. در راه مانده ایم و تشنه. 2 منزل جلوتر چه هست؟ حیوان بارکشم تلف شده. آفتاب توان رفتن را از ما برد. وقت ما تنگ است. بمانید. فقط جرعه‌ای تا خود را به چاه برسانیم. جرعه‌ای. وضع ما را میتوانید در آن سوی ببینید. جلو بیو. بیا. کجا میروی؟ مکه. میرویم تا شیر این بچه را با کودکی قسمت کنیم. عوض نان چند سر آله. دیر آمدی. نامگذاری گذشت. به بازار دایا نمیرسی. بگیر. در این بیابان باید به فکر مشک بیشتری می بودی. بزرگواری کردی مرد. خلوت کن، حرف دارم. زبان ما نمیفهمد. تو زبان ما میفهمی؟ جان به تن برادرزاده‌ات نیست از گرسنگی و تا دایه پیدا کنیم تلف می شود. کنیز تو شیر دارد و دریغ می کنی. بهایش را بگیر یا قیمت بگذار و کنیز را بفروش. کنیز را هدیه کردم بزنم. هدیه را نه پس میدهند نه میفروشند. زنت. پدر، جمیله عروس توست. از او بد نگو که حالا دیگر پاره دامن خود توست. از پاره دامن نه که از پاره تنم گله میکنم. بنی امیه با دادن این زن به تو را از بنی هاشم خرید، یا نه خودت خاندانت را به ایشان فروختی؟ تو اگر نمیخواستی این وصلت سر نمیگرفت. چرا؟ از بنی امیه بوی قدرت شنیدی؟ از خاندان خودم چی گیرم اومده؟ قابیل نداشت این بخل و کینه که تو به برادرانت داری، ابولهب. چاقی مراقی نیمتا ادونای منه رزون روزارا ادونای
החכם הגדול מכיר את הסימנים טוב. ומצבך המביך והידיעה שהבאת לבית הכנסת על האורות של פארן. הסימנים האלה אומרים שאללה שהר הגאולה, אז אנחנו נראה את האמת בקרוב. אני מודאג. אתה מודאג? יש עדויות על ההיוולדות, אבל אין סימנים על זכות המשיח. אומר שהיהודים שחיים במכה מעטים. לא נולד שום זכר בין המשפחות היהודיות בזמן שנרנו האורות. כל עוד יש המתנה אז תהיינה אשמעות על הישוע. אנחנו לא צריכים לחכות לנוצרי אחר שיפלג בין היהודים. אז מה משמעות המתנת היהודים 200 שנה מגיל לגיל אם המושיע יהיה מהערבים? אין שום תנאים להופעת המושיע אצל אלוהים. אם לא יהיה מאיתנו. משיבה ובתמיכתך, לו יהיה המושיע, אלא הוא יהיה המשרת שלך. אבותינו שנשאל את אלוהים שיופיע. מצד יש לי ספק, ומצד שני יש לי אמונים. האם לא זה דינו של פרעה, כפי שאומרים עם משה? אנו צריכים להכיר אותו, זה דין התורה. כי ילד יולד לנו, בן נתן לנו ותהיה עם ישראל שכמו, ויקרא שמו פלא יועץ אל גיבור אביית שר שלום. למרבה עם ישראל ולשלום אין קץ על כיסא דוד, ועל ממלכתו להכין אותה ולסעדה במשפט ובצדקה, מעתה ועד עולם כנעד יחווה תשבעות תעשה זאת. ואם לא, יהיה מאנשינו. איך יכול להיות שיש נביא לא מאיתנו ויהיה קיים על האמת? האם אתה חושד בבחירת היהודים? לך למכה ותעסוק במסחר קבוע, וכפי שאישרת והיית מאמין בבחירות האורות בפארן. תחפש על ילד יש לו סימן השלטון על הכתפיו. הסימן שהיו שאר הנביאים נושאים על כפות ידיהם. הערבים לא מאמינים בהמתנה למושיע. ואמצע הנשמה הגדולה ההיא, כפי שהסימנים אומרים. הילד הוא כמו האוצר שיגאל אותנו מסבלנו. תמצא אותו. من با آن میروم. حارس کسی من رو به دایگی نپذیرفت. از پشم گوسفندهایی که آوردیم فقط همین در آمد. چه باید بکنم؟ نمیدانم. این جمیل که جان برگشت ندارد. راضی باش، میبرمش بازار، بلکه دستمایه‌ای ازش در بیاید. بابتش تکی نمیدهند. فقط دخترمان آزرده میشود.
چاره‌ای ندارم حلیمه. بیا. بانوی من سخت پسند است، اما هر کدام را انتخاب کند مزد خوب می‌دهد. هر دو بیایید. بی خود دور شهر نگردانش، همه یک پر گوشتم آب بشود. بدنش هم زخم دارد. به قیمت گوشتش بدهی مشتری. اجرت زب هم نمیگیرم. پوستش هم مال خودت. کاری کن بانویت مرا قبول کنن. بچه هایم بیکسند و به نان محتاج. ترسیده. بگذار آرام بگیرد. با ما هم سفره نمیشوی؟ به دلم افتاده بود مهمان میرسد. نگران نباش. اهل خانه میآیند تیمارش میکنند. خوش آمدی. بیا تو. خوش آمدی. بفرمایید. بچه رو آنجا بگذار کمی استراحت کن.
برو. گرسنه است. شیر ندارم. در این چند روز هر دایه‌ای آمد سینه‌اش را نگرفت. گریه من از شوق مادرانه است برای شیری که او پذیرفت. تو چرا گریه میکنی؟ این سینم خشکیده، اما تا به دهان گرفت همه شیر شد. نامت چیست؟ حلیمه. حلیمه سعدیه. اصلی لومر شزه s.a.w نکی یه میشی متزه هیاله يالا دي دوب ببرخاتو باي ويشلو سيمان هايلا كتف شيلو بعير هاي فشاها زود فتحت هشامش عزورة فتصود هاو مهوت سامود يلديها نتزلها من يكود بباتي هاير أو بمتبار تابسو بعير وبباتي هاير لخ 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 ودمار دمار میدانم آسان نیست دل کندن از محمد. هنوز دل میکنم. نمیشد جای بردن محمد دایه بماند. دایه شوهر دارد و فرزند، چگونه بماند؟ کاش اجازه دهید من همراهشان بروم. هم صلاح تو و هم صلاح محمد در این است که او تنها برود. نگران چه هستی؟ این وقت ما بوده. من این خاندان را میشناسم. من هم هر فرصتی را برای دیدارش مهیا میکنم.
2 ماهگی محمد آغاز یک سفر بود و چه شگفت انگیز برای همه ما، اما غمبار و طاقت فرسا برای آمنه. باز کنید برای دوری شیاطین و ارواح بد از کودکانتان. باز کنید. خسته راهی. راه سختی. محمد بارشو تو هم زمین بزن. عجله کن دختر. برو تو. چشاتون رو باز نکنید.
خود را بسوزان، تمامی غلات سالهای گذشته را به آتش بسپارید. اجازه ندهید حیوانات به چاه‌های اصلی شهر نزدیک شوند. برای آنها از چاه‌های خارج از شهر آب بیاورید. تمامی تاجران شهر انبارهای پارچه خود را بگشایند و آنها را میان مردم به قسط تقسیم کنند. حال چه؟ برای گندم به سمت کار خود. اگر مریضی دیدید از مردم جدا کنید. ببین میتوانی چند شتر و اسب برای من مهیا کنی؟ گندم و پارچه آوردم، ناقابل است. خوراک و پوشاک در این روزگار از زر ناب کاراتر است. و چگونه به جبران آن برایم؟ جبرانی در کار نیست. وقتی شما آنچه دارید میان خود و یهودیان به تساوی تقسیم میکنید. تنها عدالت کلیددار کعبه ابراهیم است که مرا به این کار واداشته. فرقی بین ما نیست. اینان ساکنین این دیار و برادران ما هستند. حق همجواری سرنوشت ما را به یکدیگر پیوند داده. این هدیه به پاس نیت توست. برای کودکان این شهر، کودکی که در شب ستاره باران فاران به دنیا آمد و گمانم تو نامش میدانی. چیزی نمیدانم. ارزش کالایت را بگو و سکه‌اش را بگیر. تو میدانی. مشغول شوید. محمد باید فردا به سعدیه برگردد. او تنها نمی رود. تمام کودکان باید مکه را ترک کنند. مشغول شوید. میدانی چقدر محمد را دوست دارم؟ همه عمرم به فراق گذشت. فراق میان مرد دیروزم عبدالله و مرد فردایم محمد. حالا که مادران همه همراه کودکان خود میروند، بگذارید من هم همراه محمد باشم. دوست داشتن طاقت رنج میخواد. چون دوستش داری بگذار ناشناس بماند. این کودک برای همه برکت آورد، ولی صاحب خودش کن. غیر دوری و رنج. رمزی از عشق. بیشک کسی بیش از من تو را دوست دارم.
شو دور شو. کدام یکیست؟ آنکه لباس سفید بر تن دارد. چه میخواهی؟ در راه مانده ایم. نان و آبی اگر باشد. شایما برایشان کمی آب بیاور. از آن بچه چه میخواهی؟ شفا، چادرهایمان همین نزدیکی است. آبتان را بخورید و بروید. همسرم بیمار است. دمی بیاید و شفایش دهد. گفتم بروید. هر چقدر پول بخواهید بهتان میدهیم، فقط شفا. روزگارتان را سیاه میکنم اگر کلامی بیش بگویید. بروید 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 بروید. بازا زود پدرت رو خبر کن. برادر زید عجله کن. محمد را به مکه میبرم. او را آماده کن. پیش از سلو میرویم. محمد من، توشه راهتان است. بده به دست پدرت.
حواسم باشد. هیچگاه خود را از او دور نکردیم. حلیمه هیچ زنی را به خانه راه نمیداد. کسی نباید از آمدنش باخبر شود. بگو توشه‌ای مهیا کنند. من او را با خود به جای امنی خواهم برد. آمنه، بعد از رفتن من او را خبر کن. از حارس پذیرایی کن، زود برمیگردم. محمد من، به غار حرا خوش آمدی. با تنهایی عظیمش، با پاکیش و سکوتش. چه بوی خوبی دارد هوای اینجا. در راه تند آمدی. نگران بودم که تو را گم کرده باشم، اما انگار راه اینجا را بهتر میشناختی. دلتنگ مادر هستم. کی میآید؟ اینجا آمده ای منتظر او باشیم برای یک سفر. سفر؟ سفری برای دیدار اقوام. عشق و محبت مادر و فرزندی که سالها از هم دور بودند
در سفری که به دیدار اقوام به یثرب می روند فرصت ظهور و تجلی می یابد. عايش أكفاري أهو هفي حالة لمكة بلي على حسوس هاي ما تعمل كيلو ترشم شلو محمد چشم خشکیده است. چشم خوش شده است. اطراف میکنیم. گیره آب را بگذارید. گیره حیوانات زد و بندهان مثل حیوانات. آب از آن بت‌ها می‌خواهند؟ در این سرزمین خشک خداوند به فرزند ابراهیم آب را هدیه داد. به او فرمان داد تا کعبه را از سنگ بنا کند و آیین یکتاپرستی به جای بیاورد. مردم این دیار به جای پرستیدن خداوند یکتا فقط کعبه را دیدند. سنگ‌های آن را با خود بردند تا هر طور می‌خواهند بپرستند. این چنین خدای ابراهیم و آیین او را فراموش کردند. و آن آب از جوشیدن ایستاد. روشنای چشم من آمنه. هزاران شکر که پس از سالها دوری دیدارت نصیبم شد. دوری و دلتنگی بهانه بود برای دیدارتان. چشمان تو یادآور عبدالله است. محمد جان خوش آمدی آمنه. قدمتان مبارک. خوش آمدی. خوش آمدی. برید داخل. بچه ها محمد مهمان شماست، مراقبش باشید.
اینجا پدرت خفته. بچه که بودم آرزو می کردم دستم به آسمان برسد و نمی رسید. از میان میوه ها میوه بلندترین شاخه درخت را می خواستم. آنکه به آسمان نزدیکتر است، درست مثل آن سیب. اولین بار که پدرت را دیدم نوبرانه بلندترین شاخه درختی بود که دستی به او نمی رسید. مردی بود زیبا، با وقار و پاک دامن که آفتابی بر چهره داشت. خدا نذر آمنه را پذیرفت و عبدالله را نصیبش کرد. هرچند عمر این وصال فقط 2 ماه بود. مثل خوابی شیرین آرام. مادر، برایت سیب آوردم. سالیته چشمت را بیشتر باز کن دخترم. سختی راه برای حالتان خوب نیست. حالم بهتر است. توان راه را دارم. باید امانت عبدالله را برسانم. بیش از این اصرار نمی کنم. برایتان دعا می کنم. محمد من، اینجا را خانه دوم خود بدان. دلم برای این شهر تنگ می شود. دل ما هم برای تو تنگ می شود. سفرتان بی خطر. حرکت کنید! حرکت کنید! حرکت کنید!
باید از حال محمد و آمنه با خبر شوم. در خواب تشنه جرعه‌ای بودم، اما لبان تشنه و بدن بیجان محمد را در آب فرو بردم. تعبیرش رو نمیدانم. آب؟ عقلم جوابی ندارد، دلم هم بی جواب آرام نمیگیرد. تعبیرش رفتن توست. عجله کن. پسر عبدالمطلب، چرا این همه هراسانید؟ گفتیم شاید حرامیان بازگشتن. راهزنان؟ دزد نبودن. روز قبل عده‌ای به کاروان هجوم آوردن، اما نه در پی کالایی. در پی چی؟ آشکارا به دنبال مادری و کودکی میگشتن. محمد، آمنه، آنها کجا هستند؟ در بین راه آمنه حالش بد شد. ناچار او را به روستای ابوا بردیم. ابوا؟ به مهاجمان چه گفتید؟ نام روستا را نبردیم. گفتیم بازگشتن به یثرب. بزرگی کردی. برویم. نگران نباش. بیا. آنچنان میبارید انگار تمامی ندارد، ولی بالاخره تمام شد. حالا ستاره ها می آیند آنقدر پرشمار و بازیگوش که انگار بی پایان، ولی سپیده صبح که می آید عمر آنها نیز به پایان می رسد. این دنیا یک روز تمام می شود، اما تنها چیزی که می ماند محبت و دوستی است. مثل بوی خوش دست تو که از یثرب تا اینجا هنوز همراه توست. محمد بیمار است. محمد چه شده؟ تاب فرا ندارم. تب بی مادری است. محمد تنش خیلی داغ است. تبش نمیافتد آقا.
تو را به خداوند یکتا می سپارم. كأشيرها ناشمها إلا درشها ضم لقولها فإلهم هفدي اللهم بس هائم أمر لخم شهادة ما حسد قولا لخم ولو يقرب ناشم بلاديخم حقيقة إلا أنه هذا صد راوت بمكة إشماعيل أسر الله حسوهاريم هذا هيا لاشهر بمكة هایم اتاروه شزر مشهر تا پیابدیم حدت چلانو لورت سهر بشویل اشعه و هدا بار حسن متسترخ لحت حسخ به حخمه امهگوی هد شکت شلاخم هی ارشد سترخ لخابت و تلف نشت استروف اتگل هیابدیم سرخ لخابت اتحایش حسد و خل میشی ایلا به اودا میشه زرک اول لشمای نفل آل روشو الدکشو اکیده بت ست شلخا گل ات امالونا فقط ملنده ابو طالب پدر محمد مشرکان به رسم جاهلیت به گرد کعبه می‌گردند و این عبادت کهن را با آداب شرک و بتپرستی در هم آمیختند. اما ما همچنان حج را که میراث ابراهیم خلیل است به آیین او به جا می‌آوریم.
خوش آمدید. به به. فخر میکنم که تاجر بزرگ مکه قدم به خیمه من گذاشته. مرد صحرا و این تجمل. راست بگو کجا گنج پیدا کرده؟ پدرت ما را در شأن مکه ندانست. به ناچار مروارید دریا را در بیابان عرضه میکنیم. نه من خریدار آن گوهرم، نه پدرم خریدار وساطت من. ما من خیبر گوهرشناسیم. شنیدم پدرت در بستر بیماری است. رسالتی داشت. امور حجاج را به پسر دیگرش سپرد. شاید موسم حج آینده منعی برای تجارت ما و مکه نباشد. می شود این سفره اولین سور پیمان ما باشد با بزرگ قریش. برای عیادت پدرم مرا همراهی کن. ما را تنها بگذارید. برای سلامت شما میدهم 10 شتر قربانی کنم. دلم برای گرمی دستان شما تنگ شد. هرچند همیشه شما از من دور بوده اید، ولی شما پدرید و بزرگ همه. دلم نمیخواهد گرمای دستانتان از من دریغ شود. مرگ برایم آسان نیست. محمد من، همه اهل خانه را خبر کن جمع شد. به دل خود بد راه ندهید، کسالتی ناچیز است. نگران محمد هم نباشید، او برای همه ما عزیز است. پدر شیر داغ است، بخورید، بدنتان را گرم می کند. روزگاری شیر از این کودک دریغ شد. ابوطالب، از این کودک یگانه محافظت کن. او بوی پدر نشنید و مزه شفقت مادر کامل نچشید. او را جگرگوشت بدار.
مانند فرزند خودم. اکنون مرگ برایم آسان است. معامله است. از تو فرع پول مرا بیاور، زنت را ببر. ارباب بد آوردم، در گله هم مریضی. من نه مریضی میشناسم نه بز. تو را میشناسم. رپ پول من همین است. پرتش کنید بیرون. ارباب رفت کن. ارباب صبر کن. به من فرصت. سلام بر عموی بزرگوار. محمد؟ خوب قد کشیده ای. سویبه را به بچه‌هایش ببخش. او قول داد در مدت معین 2 برابر پول را پس بده. زنش را هم گروی پول گذاشت. زنش را آزاد کن. او روزی کمک تو را جبران می‌کند. او چگونه؟ او که توان ندارد. آن زمان که برایم کار میکرد نان زن و بچهش را میدادم. طمع کرد و پول خواست تا خودش کار کند. من تاوان بخت بد او را نمیدهم. فرصتی به من بدهید عمو تا قرضش را بپردازم. اگر نتوانستم برای شما کار میکنم. تو؟ چه کسی ضمانت تو را میکند؟ ابو طالب؟ مگر نه اینکه محمد امین است. ضمانتش راستگویی اوست. امروز روز بزرگی است. محمد پا به این خانه گذاشته. یک بار برادرزادت چیزی از تو خواسته. بگو در میدان دست نگه دارند. چرا معطلی؟ زنش را برگردانید.
s.a.w کنیز من بوده. قرار است بابت آزادی او محمد را بیشتر ببینی. این عهدی است شایسته. پیمانت یادت نرود. سر پیمانم هستم. فرستاده بودی که این یکی پسر است. پس کو؟ از راه دور آمدم که سبایی دخترت را ببینم. بگذار یکی زنده بماند. برایت کلیسی میکند. که نقرانش را بدهی. عاقبت اسیری و کنیزی قبیله شوهر برود. نرش را من از لقمه خودم به او میدهم. بگذار زنده بماند. خودت مایه ننگی. زنان مردم پسر می آورند که به وقت جنگ و کارشان سر بالا گیرند. بگذار زنده بماند. رفت و سنده. تو پسر نیاوری خودت هم زنده نمیمانی. کیستی؟ دختر شماست نه؟ خیلی شبیه شماست. چشمهای قشنگی دارد مثل خودتان. کاش عمرش دراز باشد و بچه هایی بیاورد و چشمهای شما بر زمین باقی بماند. خوش به حال شما که دختر دارید. دختر رحمت است. عبدالعزا چه کالایی در مکه به جای مانده که در کاروانت نیست؟ تنها چیزی که مانده دین محمد است. بابت مادری که آزادش کرد. کاروان بزرگی است. از شمارشان خسته شدم. هور نیستم. محمد رو هم با خودش میبره. مهم نیست. حقش این بود پیشتر محمد رو از پدرت میخواستی نه از برادرت، تا اینجور در مانده تصمیم او نشوی. راحتم بگذار. نمیتوانی در پستوی خانه بشینی و لباس الوان بپوشی، خود را بزرگ قریش بدانی. اگر نامیست برازنده، چرا بر تن ابوطالب است؟
برو کنیسه و سراغ باروخ را بگیر. بگو این پیغامی است برای ساموئل. إلى كتقولوم يا أخي بوتا بأما زيدة براخم ماريا لبرياتو دخازي لبرغانة بطلالت أناناي نمون لونا لبشياتي مرون آتیوی جورا آل ایبالتا عربتا گفتند بزرگ این کاروان عرب شما هستید؟ بله. بزرگ این کلیسا خواستند به شکرانه این روز باشکوه مهمانشان شوید با همه همراهانتان. عمو جان دعوت ایشان را بپذیر.
این حامی نیازمندان فرزند شماست؟ محمد مانند فرزندی مهربان با ما زندگی می کند. فرزند برادرم است. برادرتان؟ این هم نشانه است. او تنهاست و چتر خداوند بر سرش. مقصودتان چیست؟ خداوند در کلامش به سرور ما بشارت داد تسلی دهنده دیگری به ما خواهد داد تا پیش ما بماند. به آن تسلی دهنده؟ او کسی است مانند فرزند انسان اما با روح راستی. او بر سرور ما شهادت خواهد داد. بشارت است بر ما، روح راستی که جهان او را نمیپذیرد زیرا او را نمیبیند و نمیشناسد، اما شما او را میشناسید. او پیش شما میماند و در شما خواهد بود. چون آن روح حق بیاید شما را به سوی حقیقت ناب رهبری خواهد کرد، زیرا که او از خود سخن نمیگوید و آنچه را شنیده است بر زبان میراند و خبر از آینده شما میدهد. سلام. خوش آمدی مرد جوان. سلام. چرا با آنها طوری رفتار نمی شود که برای خود میپسندید؟ گناه از ماست. این منصب برپا شده است تا بخشایش بطلبیم برای گناهکاران، حالان که گناه همان غفلت است از بیپناهان. و اما سخن شما غبار از آینه کلام پیشینیان میگیرد. مسیح فرموده است با مردم همان کنید که میخواهید ایشان با شما کنند. این هم نشانه است مرد جوان که نگاهت از این عبادتگاه و شکوهش می‌گذرد و ردی از انسان و رنج‌هایش می‌جوید. آنگونه که خدا می‌خواهد. این کلام هم همون کلام مسیح است به زبان دیگر. نخستین تعلیم ما آن است: بدانی خدای تو خدای یگانه است. خدا را کجا می‌یابید؟ در دلهای شکسته. بگویید خوشا و خجسته باد او که با نام خداوند می آید. در این گوشه عالم بیش از هر جای دیگری فرستادگانی از جانب خداوند آمدند. من قرائنی دیدم در این سرزمین از کینه قومی که هرگز برگزیدگان خویش را تاب نیاورده است. آنها به زبان منجی را طلب می کنند و به دل وحشت دارند. به سودهای کوچک خو کرده‌اند و از برآشفتن جهانشان می‌هراسند. همه از سر جهل می‌ترسند منجی بیاید و انبیا و کتب پیشین را باطل کند. نمی‌دانند که او نه به ابطال که به تکمیل می‌آید. ظهور او پر از نشانه هاست. یکی از آن نشانه ها را بگو. یکی نشانی که میان دو کتف خود دارد. دیده ای؟ آری. میدانی چیست؟ نشان نبوت. گوش کنید، این راه پرخطر است. سفر را همینجا رها کنید، به شام نروید. به مکه باز گردید و از او محافظت کنید. و هر آنچه از کاروان برایتان بماند باید از زمین بصره خارج شوند تا سپاه حکومت هم نتواند آنان را حمایت کند.
گفتید تصفیه حساب قومی قبیله‌ای است و کسی نباید زنده بماند. پس از مال آنها چه می‌خواهید؟ تنها نجات گم شده ای از میان ما. سلام. Arishtaim Mr. شافدی از منها امود و انی و شفرک علت سلط عنشیم شلی. تدرشه الهی مامار لموش نشلا لخانوی مخم میاهیم شلخم تشمعون له. او از ما نیست اشموئل. انی متعاق. گفته بودید تنها مردان عرب حامیشان هستند، نه این سپاه رومیان. اینان پرقدرتند و کاراز بوده. این راه به جایی نمیرسد. نفرات بیشتری اجیر کن. بماند بعد از نبرد. بین خودمان بماند. با 3 نفر از کمانداران از جلو بروید و مردانی را برای نبرد اجیر کنید. اگر کسی نیامد در تنگه کوهستان منتظر بمانید. برو. شماها سایه به سایه پشت سر کاروان بروید. حرکت میکنیم. بحیرا چه تدبیر خوبی اندیشید که ما دیرتر از کاروان اصلی دیر را ترک کنیم. گفتی بعد از نبرد. اسبی رها در بیراهه، سوارش را کجا با نهاد و گریخته؟ هیچ اسبی سوارش را نمیگذارد و بگریزد، مگر آنکه سوار خود گریخته باشد.
میمانیم. موتورها را بخوابانید. بیا. بیاین. مراقب باشید. آرام آرام. مردان شما کجا هستند؟ دریا؟ نه. زخمی است. طاقت سفر ندارد. آنها را کجا بیابم؟ هرچه داری میانشان تقسیم کنید. ما را همان اندازه بس است تا به قدیر برسیم. جریش، ای جریش بزرگ، بر ما رحم کن. زاری ما را ببین، گرسنگی ما را ببین. ای جریش بزرگ، آن زن و کودکانش قربانی سکوت تو هستند تا دوباره رویی بر ما نشان دهی. قربانیان را به آب می‌افکنی، سفرش را بر ما باز کند. شیون زنان، شیون زنان، قربانیان دریا، قربانیان، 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 قربانیان دریا. آنان قربانیان دریا هستند. دورش کنید، دورش کنید تا جریش خشمگین نشده. دورش کنید، دورش کنید. او را بگیرید، بگیریدش، بگیریدش. او را ببندید، ببندیدش، به دریا افکنید. عباس، مراقب محمد باش. مراقب باش. عباس،
پدرجان، پیامبر شما را می‌خواند. محمد پیامبر خدا مأموریت یافته تا پیام پروردگار را به بانگی بلند به شما برساند. پیام خدا بر محمد که سلام و درود بر او باد این است: عهدنامه تحریم مسلمانان دیگر باقی نیست. همان پیمان نامه‌ای که سران قریش بر آن مهر نهادند. پسر عبدالمطلب، پسر عبدالمطلب، پیمان نامه را او نبسته تا بخواهد رأی به اتمامش بدهد. قبایل قریش بزرگانی دارند، خدایانی دارند. کجاست خدای نادیده محمد که جرأت کند در مقابل خدایان ما بایستد؟ لات و عزا و هبل برای این مردم برکت و امنیت آوردند. خدای محمد برای پیروانش چه آورده جز فقر و فلاکت و گرسنگی و مرگ؟ پسران عبدالمطلب، همین بود واگویه های مردی که از جانب خدا حرف میزند. پیر و جوان، زن و کودک را به میدان کشانده اید که پیمان نامه قریش را بی اعتبار کنید. در ملأ عام بگویید کو حجت شما؟ کو حرفی که بشنیدن بیارزد؟ و چون حجتی ندارند، پس بدان ابوطالب، پایان این پیمان نامه زمانی است که من بخواهم، که بزرگان قریش بخواهند. اگر جز این باشد، پاسخ مکه به شبه جنگ است و شمشیر. با کدام پیمان نامه بیرق جنگ و ستیز برافراشته اید که را از سران خود نمیخواهید پیش از آلودن دست ها بخون پیمان نامه ای را که در خفا نوشتند بر شما آشکار کنند؟ شاید به راستی مردم را محرم خود نمیدانید. خداوند بر فرستاده‌اش وحی کرده پیمان نامه ای بر جا نیست. موریان ها آن را نابود کردند. اگر جز این است آشکارش کنید. این عهدی است آشکار. این سحر است. چه کسی جز ساحران از عهدنامه سربسته با خبر است؟ عصای موسی را هم چوب ساحری دانستند، باورش نکردند، جادوگرش نامیدند، ولی او پیام آور خدا بود. جز خداوند یکتا همه چیز باطل است و فناپذیر.
ای مردم، این را نشانه دعوت حق بشمارید و به خدایی رو کنید که بی همتاست و نامش پایدار. من پیمان نامه ای نمیبینم که با هم نپادار بماند. این نشانه پیروزی آنهاست ابو سفیان. بیش از این تردید نکن، تیغ تو هنوز میبرد. تا وقتی ابو طالب حامی محمد است کاری نمیتوان کرد. محمد بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.